سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهوارت. خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدیدمون. تو ویدیوی امروز با هم دیگه قرار بریم کنار ساحل صدفای کنار دریا رو جمع کنیم و باهاشون با استفاده از بافتشون یه ظرف آب برای پالت نقاشیمون بسازیم. برای ساختن این کار من از خمیر مجسمه هواخشک مانگیو استفاده میکنم، اما پیشنهاد میکنم شما از خمیر دیگه استفاده کنین. از خمیرهای برندهای بهتر استفاده کنین، مثل داس یا دازن اگر در دسترستون هست، چون که این خمیر خیلی ترک میخوره و برای ساختن لیوانهای اینجوری که قرار مداوم آب داخلش باشه بهتره که یه برند مناسب تر تهیه بکنین. اول از همه خمیرتون رو ورز میدین تا بافتش یک دست بشه. اگر لازم بود میتونین بهش آب بزنین تا بافت خمیرتون نرم بشه برای فرم دادن، و بعد با تکنیک اسلب میخوایم این لیوان رو بسازیم. همینطور که قبلا بهتون توضیح دادم، تکنیک اسلب تکنیک ورقه‌ای هست، یعنی شما همه قسمت‌های مختلف ظرفی که می‌خوایم بسازین رو به صورت ورقه‌ای اول برش میدین و بعد این ورق‌ها رو به هم متصل می‌کنین. اول از همه من باید یه نواری رو با در واقع ارتفاع 10 سانت و طول حدوداً 30 سانت برش بدم. براش یه قالب در نظر بگیریم که قالبمو حتما با وازلین باید چربش بکنین، و بعد با استفاده از صدفایی که جمع کردین میتونین قسمت پایینش رو بافتای صدف رو ایجاد بکنین. بعد میایین اون ورقه‌ای که ساختین رو دور تا دور این لیوان یا فرمی که بهش وازلین زدین، از این فرم به عنوان قالب استفاده میکنین و دور این میچسبونین کارتون رو، و اینطور کارتون راحت تر پیش میره. دو تا قسمت اسلب رو اول خراش میدین، یه مقداری از خمیرتون رو که با آب ترکیب کردین و چسب گل شده بهش میزنین، و بعد به این صورت که میبینین باید به آرامی فیدش بکنین تا کاملا یک دست بشه. تو این مرحله احتمال داره یه کوچولو بافتایی که ایجاد کردیم به واسطه صدف بافت‌ها خراب بشن. اگر خراب شدن اشکالی نداره، مجددا دوباره چاپ میکنیم روش. برای اینکه سطح پایین کار رو هم بسازین، با همون تکنیک ورقه‌ای اول با وردنه پهن میکنین، یه دایره یک مقداری بزرگتر برش میدین و بعد اون دایره رو فید میکنین به دیواره اصلی کار. به این صورت که میبینین برش میگردونین و اینو کاملا فیدش میکنین. مجددا اینجا احتمال داره که بافتی که به واسطه اون صدف ها گذاشتین خراب بشن، ولی ایرادی نداره، بعدا میتونین دوباره ترمیمش کنین و اضافهش بکنین.
اینجا مجددا میتونین با استفاده از همون صدفایی که داشتین بافتایی که خراب شدن رو دوباره احیا کنین و بافتای جدیدی براش ایجاد بکنین. تو این قسمت خیلی آروم در واقع لیوانتون رو میتونید خارج کنین. قسمت داخلی رو با یه مقدار چسب گل و یه فتیله جداگانه دور تا دور اون لبه رو باید اینجوری فید کنین که اتصال کف کار به اون دیواره کار بهتر صورت بگیره و ترک کمتری بخوره. همین کار رو برای اون اتصال داخلی اون دیواره هم انجام بدین. بعد باید 2 تا سوراخ براش ایجاد بکنین که این در واقع جای قلممو هست. یه مقداری که گذشته و به حالت چرمینه رسید میتونین این در واقع فرم رو خالی کنین و حواستون باشه که در راستای یک خط باشه و از وسط در وسط لیوان رد بشه که قلممو داخلش قرار بگیره. این خمیر مانگی و 2 روز طول میکشه تا خشک بشه. اگر از خمیرهای دیگه استفاده کنیم 1 روزه خشک میشه. بعد حتما باید سنباده بزنین تا تمیز بشه و بعد از سنباده یه کوچولو بهش آب بزنین، حالا یا با قلممو یا با ابرتون، اسفنجتون در واقع، که گرد و غبارش برداشته بشه. برای ترکیب رنگ پایین کار من کلا تم دریا دوست داشتم بهش بدم. یه رنگی برای ماسه های کف ساحل انتخاب کردم که از زرد، اوکر و آبی فیروزه‌ای استفاده کردم. درصد آبی فیروزه‌ای خیلی کمتر از اوکر و سفیده. بیشتر اوکر و سفید ترکیب کردم و باید خیلی خشک در واقع روی کار بکشین که این بافتی که میبینین ایجاد بشه روی کار. در واقع اون قسمت‌های برجسته تر رنگ میشن و اون قسمت‌های فرو رفته سفید میمونن و این بافت و تکسچر رو میتونین با استفاده از همون صدف‌ها و به این صورت توی کارتون داشته باشین. حالا هر کاری دوست دارین با این کارا میتونین پیاده بکنین. بشقاب میتونه باشه، جا شمعی باشه، جا عودی باشه، یا از بافتای دیگه کنار ساحل استفاده کنین مثل سنگ‌ها یا بقیه چیزها. برای قسمت بالایی کار هم از آبی فیروزه‌ای و سفید استفاده میکنم و در نهایت سعی میکنم تم دریا بهش بدم و با مرغای دریایی تزیینش بکنم. بعد از اون میتونین شما وارنیش بزنین. وارنیش که انتخاب میکنین بهتر وارنیش روغنی باشه، چون این کاریه که لیوان آبه و همش میخواین برای تکنیک آبرنگ یا اکریلیک مدام داخلش به عنوان ظرف آب استفاده بکنین. چون رطوبت زیادی همیشه داره، بهتره که وارنیش روغن اسپری کنین. بعد از اینکه اسپری کردین میتونین استفاده کنین. بعد از 1 روز قابل استفاده است. اینم نتیجهش شد. امیدوارم بسازین، لذت ببرین و براتون کاربردی و مفید باشه. به من که حس دریا و صدای دریا رو میده. تو کامنت ها بهم بگین به شما هم این حس رو منتقل میکنه یا نه. این پالتی که میبینین دارم استفاده میکنین هم توی جلسات قبلی بهتون آموزش دادم. اگه دوست داشتین ویدیوی ساخت این پالت رو هم در واقع لینکشو بالا براتون میذارم. اگه دوست داشتین اون هم میتونین ببینین. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. امیدوارم بسازین و براتون کاربردی و مفید باشه و لذت ببرین. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خداحافظ.